سر اومد زمستون شکفته بهارون، گل سرخ خورشید باز اومد و شب شد گریزون. گل سرخ خورشید باز اومد و شب. بینندگان عزیز، در قسمت دیگر برنامه امشب مهمانی دارم که از راه دور در این برنامه شرکت میکنند از طریق اسکایپ و این مهمان کسی نیست جز آقای رحیم رشیدی، روزنامه‌نگار کرد. بعد از گفتگوهایی که من با آقای عرفان قانعی فرد داشتم، آقای رحیم رشیدی تلفن کردند و گفتند که انصاف این است که شما دقایقی رو هم در اختیار ما قرار بدید تا به بعضی از صحبت‌های آقای عرفان قانعی فرد در واقع پاسخ بدیم و نکاتی رو که ایشون مطرح کردند جوابگو باشیم. به همین جهت این فرصت رو در اختیار ایشون قرار میدم تا جناب رحیم رشیدی، روزنامه‌نگار کرد، بتوانند پاسخهای لازمی رو که میدونند در این برنامه بگویند. ولی اجازه بدید فقط یک لحظه قبل از این که گفتگومو شروع کنم این خط تلفن رو جواب بدم و بعد بریم گفتگو رو انجام بدیم. بفرمایید. خواهش می‌کنم. خوشبختانه قطع شده و کسی نبود. آقای رحیم رشیدی، من به شما سلام میکنم. آقای رشیدی سلام. اتاق فرمان من تصویر ندارم. آقای رشیدی سلام. سلام، درود بر شما جناب فروزان. جناب رشیدی، گفتگوی امشب من و شما این است که در فرصتی که ما داریم شما به چند سوال در رابطه در واقع مسئله‌ای که براتون مطرح شده بود در رابطه با اظهارات جناب آقای عرفان قانعی فرد پاسخ بدید. من امیدوارم که این حرفا در همین برنامه تمام بشه، چون این فصل از کار تمام شده و ما هم قصد کش دادن و ادامه دادنش رو واقعا نداریم. اجازه فرمایید که اولین سوالی که از شما بکنم در رابطه با ترور دکتر قاسملوست. عرفان قانعی فرد در برنامه‌هایی که من داشتم اشاره کرد که این در واقع یه تصفیه داخلی بود. شما خواهش میکنم که نظرتون رو بفرمایید. اولا این چیز تازه‌ای نیست. همون موقع صحاب انقلاب که مجله داخلی سپاه اصحاب انقلاب، مجله داخلی سپاه پاسداران بود، بلافاصله اعلام کردن که دکتر قاسملو در یک تصفیه حذف شده. یک گروه از اپوزیسیون ایرانی گفتن ایشون رفته که اجازه بگیره برگرده ایران، ولی مشخص شد که افراد جمهوری اسلامی ایران، نمایندگان رسمی دولت جمهوری اسلامی ایران که قصد مذاکره با دکتر قاسملو داشتن برای راه حل دموکراتیک و آشتیجویانه کردستان، سینه های اونو شکافتن. جالب توجه است بعد از گذشت 20 سال از این واقعه، همین یه هفته پیش هاشمی رفسنجانی که رئیس جمهور وقت بود در یک مصاحبه با فصلنامه مطالعات بین المللی اشاره کردند که گروه های خودسر این عمل رو مرتکب شدن و ترورهای خارج از کشور رو اونها مرتکب شدند. از سوی دیگه همین پریروز رئیس دفتر مطالعات تاریخ ایران که یه جورایی هم نماینده ولی فقیه تو اون مرکز محسوب میشه به هاشمی رفسنجانی حمله کردن، پاسخشون رو دادن و گفتن علی فلاحیان تا امروز هم از نزدیکترین افراد به آقای هاشمی رفسنجانی هستش. ایشون که وزیر ایشون بودن در کابینه و در دولت ایشان، چرا عزلش نکردن، چرا برکنار نکردن و یه سری مسائل دیگه. بعد بگذاریم از تمام این مسائل، آقای قانعی فرد اشاره میکنن که کریس کوچرام در یه جایی گفته که اسرائیلی ها دکتر قاسملو ترور کردن، در صورتی که تمام کتاب های کریس کوچرا به زبان کردی ترجمه شده. متاسفانه فکر نکنم که آقای قانعی فرد زبان کردی بلد باشن تا مطالعه بفرمایند این کتاب ها و ایشون در هیچ کجا چون این مسئله رو مطرح نمی کنند. و مسئله دیگه‌ای که در رابطه با ترور دکتر قاسملو میخوام مطرح بکنم، خیلی خوبه که
کتاب جدید رؤیا حکاکیان که در رابطه با واقعه میکنوس و ترورهای خارج از کشور و به ویژه ترور رهبران کردستان هستش اشاره میکنه که قاتلان قطر فیروزه اسم این کتاب، حتما شما هم شنیدید. یه سند دیگه هم که در این رابطه خیلی حائز اهمیت به اشاره بکنم، مسئله کتاب پیتر پیلز اسکور تو تهران. این کتاب به زبانهای دیگه هم ترجمه شده و تمام پیتر پیلز رئیس فراکسیون سبزهای پارلمان اتریش هستش و ایشون افشا کردن که حتی محمود احمدی نژاد در تیم ترور حضور داشتن، چرا چون قاچاقچی که 3 سال پیش در ایتالیا دستگیر شد که اهل آلمان هستش، میگه شوکه شدم وقتی که شنیدم و عکس ایشون رو دیدم، بلافاصله ایشون رو شناختم و اسلحه هایی که قیمت اونها 200 تا 300 دلار بود به قیمت های کلانی حتی 40 تا 50 هزار دلار خریداری شده. این کتاب ها یا کتاب اخیر کارول پوربینهایر که یک روزنامه‌نگار ونزوئلایی که در پاریس تو اون دوران با دکتر قاسملو آشنا میشه که مرگ رحمان کرد یا مرگ قاسملوی کرد، اینها اسنادیه که حائز اهمیته، ولی متاسفانه آقای قانعی فرد از جبهه جمهوری اسلامی ایران و از زاویه و پنجره جمهوری اسلامی ایران چون این ادعاهایی رو مطرح میکنه. خیلی جالبه آقای فروزنده به این نکته هم اشاره‌ای داشته باشم که امروز 10 آوریل هستش، سالگرد صدور حکم تاریخی دادگاه میکنوس در رابطه با قتل رهبران کرد که در 17 سپتامبر سال 92 همان گونه که همه واقف هستیم در رستوران میکنوس دکتر شرفکندی به همراه فتاح عبدلی، همایون اردلان و نوری دهکردی که بعد از اجلاس کنگره انترناسیونال سوسیالیست برای ایجاد یک جبهه دموکراتیک برای ایران دور هم جمع شده بودند، در رستوران میکنوس از سوی تروریست های جمهوری اسلامی ایران مورد حمله قرار گرفتن و ترور شدن و این دادگاه در واقع بعد از 5 سال تحقیق و 170 نفر در این دادگاه شرکت کردن، شهادت دادن، یه عده به طرفداری از جمهوری اسلامی ایران، یه عده برای پرده برداشتن از چهره تروریسم دولتی جمهوری اسلامی ایران و یه عده برای منحرف کردن دادگاه. ولی بعد از 247 جلسه و با خرج کردن بیش از 90 میلیون فرانک بالاخره این حکم صادر شد و در اون ابلاغ و اعلام شد که سران جمهوری اسلامی ایران در کمیته ویژه که متشکل از علی ولایتی وزیر امور خارجه وقت، علی فلاحیان رفسنجانی و خامنه ای هستند، دستور این قتل ها و صادر کردند و دیگر اندیشان و رهبران سیاسی. متشکرم آقای رشیدی. با توجه به وقتمون باید به پاسخ شما به سایر سوالاتی که مطرح هستن برسیم. شما در رابطه با ارتباط کردها با حزب بعث قبل از سقوط در واقع رژیم عراق هم اعتراض داشتید، ممکنه در این مورد بفرمایید نکته‌تون رو؟ ببینید همون موقع در اوایل انقلاب کمیته مرکزی حزب دموکرات کردستان ایران طی بیانیه‌ای اعلام کرد اگر حکومت مرکزی وارد فاز یک گفتگوی جدی با کردها بشه و مسئله کرد رو به صورت دموکراتیک در داخل ایران حل بکنه، اونها آمادن در برابر حملات ارتش عراق از خاک میهن دفاع بکنن و این دیگه چیزی نیست که کسی بتونه در مورد اون شانتاژ به خرج بده. مسئله کرد یک واقعیت سیاسی، تاریخی و اجتماعی در منطقه هستش. امپراتوری ها سقوط کردند، دولت ها تغییر کردند، ولی مبارزات حق طلبانه مردم کردستان برای ببخشید آقای رشیدی اجازه بدید برای اینکه من متوجه بشم، چه شرطی رو گذاشته بودند برای دفاع از ایران در برابر عراق؟ حل دموکراتیک مسئله کردها. یادتون نره که کردها اگر که رژیم ایران اجازه آقای رشیدی پاسخ منو بدید بر اساس همین اظهاری که فرمودید، اگر که رژیم ایران که یک رژیم استبدادی است بر مبنای اون چه که شما فرمودید مسئله کردها رو حل نکنه، کردها در برابر دشمن خارجی از کشور دفاع نمی‌کنن؟ معنی این حرف شما اینه؟ ببینید این جنگ از نظر کردها یک جنگ ارتجاعیه، جنگ میان دو ملت نیست، جنگ میان
دو رژیم دیکتاتوری در جهت پیشبرد منافع خودشونه. امروز کردهای ایرانی و احزاب کرد ایرانی دارای روابط بسیار حسنه‌ای با کردهای عراق هستند که دارای یک قدرت بلامنازعی در داخل عراق و در کل منطقه هستند. اگر واقعا کردهای ایرانی وابسته به حکومت بعث بودند که حکومت بعث رفته و یه بخش از تاریخ شده و هیچ دورنمایی برای بازگشت چنین سیستمی در عراق محسوب احساس نمیشه، چجوری هست که روابط کردهای ایران در شرایط کنونی تا این اندازه با کردهای عراق خوب هستش؟ ولی این اتهامات رو مدام کشورها و سیستم‌های دیکتاتوری به اپوزیسیون خودشون میزنن. به شما یه چیزهایی میگن، به یکی میگن طرفدار اسرائیل، به یکی میگن به طرفدار امپریالیسم و سرمایه‌داری آمریکاست و این برای جلوه دادن و توجیه کردن. جناب رشیدی، این اصلا نکته‌ای نیستش که دشمنان بگن. خود شما فرمودید. من اصلا متوجه نمیشم. مهم نیست که این جنگ ارتجاعی هست یا نیست. جنگ اتفاق افتاده. ایران و کردستان هم در معرض خطر. اجازه بفرمایید. نیروهای بعثی هم به آمدن به خوزستان، اصلا به کردستان هم نیومدن. هموطنان خوزستانی کردها رو دارن میکشن. آیا چون این جنگ ارتجاعی هست کردها به یاری خوزستانی ها نمیرن؟ ببینید، اصلا خوزستان که یه منطقه جداست، ایران نیستش. این یک. دوما تو در همون شرایط جمهوری اسلامی ایران و خود خمینی علیه مردم کردستان ایران فرمان جهاد سر داده بودند و نیروهای رژیم در کردستان قلع و قم می‌کردند. حتی از کردستان به عنوان پایگاه دفاع از آزادی اسم برده میشد و در حالی که روابط کردها یا احزاب کرد با حکومت عراق یه رابطه‌ای نبوده به هیچ وجه که وابستگی یا به استقلال اونها را زیر سوال ببره و اینها کردهای عراق میگن. کردهای عراق به کرات اینو دوباره کردن و تمام اسنادی هم که اخیراً پخش شده یا در طول این سالها اینو به خوبی نشون میده. جناب رحیم رشیدی عزیز، چند درصد از مردم کردستان از این سازمان‌های سیاسی مثل حزب دموکرات و کمول و غیره اصلا پیروی میکنن؟ پایگاه اجتماعی این احزاب چیه در کردستان؟ پایگاه اجتماعی و توده‌ای احزاب کرد در ایران چیزی نیست که هیچ کسی بتونه اونو نادیده بگیره. من فقط یه نمونه ساده میارم. در سالگرد ترور دکتر قاسملو کردستان ایران که گزارش‌های متعددی از وایس آف آمریکا بگیر، از بی بی سی بگیر، از ایرونیوز بگیر، از تیشک تیوی و تلویزیون‌های دیگه بگیر که با فیلم و دکومنت، با عکس‌ها که در این زمینه گرفته میشه و مردم میان رو خط‌های تلفن و در سالگرد ترور دکتر قاسملو به فراخوان همین احزاب و به ویژه حزب دموکرات کردستان ایران همچنان که میگن کردستان ایران به یک گورستان از لحاظ سکوت تبدیل میشه. در سالگرد اعدام فرزاد کمانگر و یارانش که 19 اردیبهشت 89 بود با فراخوان همین احزاب از راست و چپ و لیبرال گرفته تا آخر همه دور هم جمع شدن فراخوان دادن و سراسر کردستان ایران یه اعتصاب جانانه‌ای صورت داد. پس این احزاب هنوز جواب بیانیه‌های خودشون رو از مردم کردستان ایران میگیرن. چرا؟ چون همان گونه که اشاره کردم مسئله کرد در ایران مسئله ای نیست که به قدرت‌های خارجی یا به منازعات میان کشورها ربطی داشته باشه. یک واقعیت مسئله کرد، اجازه بده آقای رحیم رشیدی، مسئله کرد در ایران چه تفاوتی با مسئله بلوچ‌ها داره؟ چه تفاوتی با مسئله یزدی‌ها داره؟ چه تفاوتی با مسئله خراسانی‌ها داره؟ ببینید، در ایران و در شرایط کنونی یک آپارتایدی حاکمه که تمام ملیت‌های تحت ستم رو در ایران داره به زیر میکشه، اونها را سرکوب میکنه، اونها را به حاشیه میرونه و اونها را مورد تبعیض قرار داده. ولی تفاوت جنبش کردستان با دیگر مناطق ایران اینه که مردم کردستان از یک تشکیلات و از یک سازماندهی منظمی در طول 30 سال گذشته برخوردار بودند و جانانه در برابر دیکتاتوری جمهوری اسلامی ایران ایستادند. این بهشون امتیاز میده؟ کردها که در ایران خواستار امتیاز خاصی برای خودشون نیستن. اتفاقا اونها خواستار دموکراسی برای ایران و زدودن تبعیض برای ایرانن. مگر شما با این مخالفید؟ نه، من با زدودن تبعیض مخالف نیستم، ولی من هنوز در اون پاسخ اول، پاسخی که خودتون دادید، من مشکل دارم. درست، من ممکنه پدر ستمکاری داشته باشم، هر روز مادرم بزنه ولی منم بزنه، اما وقتی دشمن خارجی میاد
و خانه منو مورد حمله قرار میده، من سراغ همسایه نمیرم. من کنار پدرم وای میسم برای زدن همسایه‌ای که به خانه من تجاوز کرده. هیچ وقت نیروهای کرد با سربازان بعثی به سوی نیروهای ایرانی شلیک نکردند. شما یه سند ارائه بدید یا آقای قانیفر که نماینده فکری جمهوری اسلامی ایرانه، ایشون که چیز تازه ارائه نمیدن. جمهوری اسلامی ایران در طول 30 سال گذشته با برنامه‌های هویت دیار و نادیار، با براندازی سیستم، ببخشید آقای رحیم رشیدی، من به هیچ وجه مدافع نظرات آقای عرفان قانیفر نیستم و از ایشون دفاع نمی‌کنم. مسائل مطرح می‌کنن. نه آخرین جناب عالی پاسخی به من دادید برای من میگم مردم خوزستان رو داره تار و مار میکنه، شما میگید اونا مردم جدایی هستن، اونا کرد نیستن. من یه سوال دیگه مطرح بکنم. همونایی که احزابی هم بودن در اوایل انقلاب خواستن که فریاد میزدن که چرا سپاه پاسداران رو به سلاح سنگین مجهز نمی‌کنی، چی بر سر اینها اومد؟ این یه سیستم دیکتاتوری، مگر حزب توده نهایت وفاداری خودش رو به سیستم ولایت فقیه ابلاغ نگرد؟ چی بر سر اونها اومد؟ و یعنی این غیر قابل دفاع شد. جنگ در کردستان یک جنگ تحمیلی بوده، یعنی مردم کردستان ایران و احزاب اونها خواستار جنگ نبودن، ولی چون خواستار دموکراسی بودن، خواستار یک سیستم سکولار بودن، در رفراندوم جمهوری اسلامی ایران شرکت نکردن و بایکوت کردن و بهش نه گفتن، خب خیلی طبیعی بود که جمهوری اسلامی ایران تمام اینها را سرکوب بکنه. آقای بنی صدر به عنوان رئیس جمهور وقت میگه وقتی که خمینی فرمان جهادش علیه مردم کردستان در 28 مرداد 1358 صادر کرد، من میرفتم فکر کنم به اطراف تهران، به راننده گفتم به طرف قم برید و من رفتم خدمتشون اعلام کردم چرا این در تاریخ میمونه و شما کار خیلی بدی کردید و ایشون هم جوابی ندادن. به مصاحبه اخیرشون با مرکز اسناد حقوق بشر ایران هستش. ولی آقای بنی صدر خودش کسی بود که رفت در کردستان، مگر چه اتفاقی نیفتاد در همون زمان جنگ، در شروع انقلاب؟ و تازه مگر در همون شروع انقلاب مگر کردهایی که اینقدر صبر کرده بودن چطور شد که تمام خواستای خودشون رو به ناگهان درست در شروع انقلاب شروع کردن به دادخواهی؟ جامعه این که از هم گسیخته است به خاطر یک انقلاب. اینو اشتباه نگیریم. کردها فقط در اوایل انقلاب، کردها در زمانی که فاشیسم در قلب اروپا مسلط بود، زمانی که هیتلر کوره‌های آدمسوزی برای یهودی‌ها برپا کرده بود، اتفاقاً یهودی‌ها در مهاباد و زیر سایه دولت جمهوری کردستان به رهبری پیشوا قاضی محمد مدرسه داشتن و مورد آزار و اذیت هم قرار نمی گرفتن. کردها از دیرباز در راه تحقق خواسته های دموکراتیک. آقای رحیم رشیدی عزیز، شما دارید از جمهوری کردستان به پیشوایی قاضی محمد صحبت میکنید. این یعنی چی؟ همچین جمهوری وجود نداشته در ایران. شما چطور معتقدید که جمهوری، بنده آقای قاضی محمد میشناسم، چطور شما معتقدید کجا بر طبق چه سندی اجازه فرمایید طبق چه سندی میفرمایید جمهوری کردستان؟ این آغاز در واقع تمایل به تجزیه نیست؟ نه به هیچ وجه، به هیچ وجه. اتفاقاً اسناد جمهوری کردستان و در اسناد اون به عنوان دولت جمهوری کردستان از اون یاد شده. آقا در یک کشوری که یک رژیم پادشاهی درش وجود داره، رژیمی که کل کشور به رژیم پادشاهی شناخته میشه، جمهوری کردستان تو اون چه معنی داره؟ خب خیلی طبیعیه. خود قاضی محمد، پیشوا قاضی محمد به کرات به تهران سفر کردن و خواستار حل این مسئله شدن و چون حل نشد اعلام جمهوری کردن. بله خیلی طبیعیه. کجاش طبیعیه؟ کردستان کی گفته که فقط مال شماست؟ آقای فروزنده، امروز که سیستم ولایت فقیه و جمهوری اسلامی ایران هستش، شما بهش اعتقاد دارید؟ نه اجازه بدید، من مثلا با جمهوری اسلامی کاری ندارم، من دشمن جمهوری اسلامی هستم، ولی اجازه بدید. کی گفته کردستان فقط مال؟ نه اجازه بدید آقای رحیم رشیدی، کی گفته کردستان فقط مال شماست؟ کردستان مال منم هست. همونطور که شما در یه بخشی از یزد هم شریک هستید. شما نمیتونید در داخل یک کشور که یک نظام سیاسی خاص داره یه دفعه کردستان بیاد جمهوری کردستان و شما بعد از سالها از مرگ قاضی محمد به این شکل ازش یاد میکنید و میخواید به من بگید که تمایلات تجزیه طلبی در کردستان نیست؟
اصلا من از شما سوال میکنم، مگر مردم کردستان بخوان جدا بشن که چون این مسئله مطرح نیست در شرایط کنونی، چه گناهی مرتکب شدن؟ به هیچ وجه چنین حقی رو ندارن. چرا اجازه بدی تنها در اجازه سوالی رو از من نه. ببینید آقای رحیم رشیدی، شما دارید پای مسئله میرید که در واقع تمامیت ارضی ایرانه و با این تمامیت ارضی اجازه بدید. شما ممکنه به من بگید شما تابع شوونیست فارس هستید، اصلا مهم نیست به من چی میگید، ولی ببینید اجازه میدونم آقای شما مؤدب‌تر از اونید، ولی یک نکته است، اگر قرار باشد که یک بخشی از ایران جدا بشه، مردم ایران در کل باید به اون رأی بدن. مگه معنی داره که یه نفر مردم کردستان رأی بدن میخوان جدا شن؟ کردستان مال کردها نیست، مال همه ایرانی هاست. خوزستان مال خوزستانی ها نیست، مال همه ایرانی هاست. خراسان هم همینطور. چطور شما به خودتون حق بدید که بگید ما چون در این چهار دیواری به دنیا اومدیم و زندگی میکنیم؟ شما لطفا از بنده سوال بفرمایید تا من جواب بدم. بحرین هم جزو خاک ایران بود، در این شکی نیست. بله. نه ایروان و نخجوان هم جزو خاک ایران. بله. درسته. بله. حالا کردها خواستار زدودن تبعیض در ایران، این یه بحث دیگه است. درسته؟ این یه بحث دیگه است. تمامی جامعه ایران، تمامی جامعه ایران از تبعیض، اجازه بدید آقای رحیم رشیدی، تمامی جامعه ایران از تبعیض رنج میبره. من با شما هم دست میدم در این مورد، ولی این با مسئله اعلام جمهوری در داخل یک کشور خوب یا بد رژیم پادشاهی، خودتون فکر کنید چه تضادی هست. چطور میشه دنبال این فکر کرد؟ مردم کردستان ایران بر علیه حکومت پادشاهی بودن، حکومت پادشاهی اونها را سرکوب میکرد، مورد تبعیض قرار میداد و خیلی طبیعی بود که از فرصتی که از لحاظ بین المللی و منطقه‌ای پیش اومده بود به نحو اسد. حالا وقتی این ریشه وجود داره و این برداشت ده چندین دهه بعد از مرگ قاضی محمد وجود داره، اجازه بدین چطور میتونید، چطور شما میتونید جناب رحیم رشیدی لطفاً اجازه بدید، خواهش میکنم. آنچه که ایران را به سوی تجزیه میبرد افکاریه که خواستار ایران برای همه ایرانیان نیست. ببینید، من کرد خواستار رفع تبعیض و آپارتایدی هم که جمهوری اسلامی ایران یا حکومت‌های مرکزی در طول تاریخ ایران برپا کردند. متوجه هستید؟ مردم کردستان یا احزاب ریشه‌دار و عمده کردستان ایران هم هیچ وقت مسئله تجزیه یا جدا شدن از ایران رو مطرح نکردند، ولی همیشه حکومت مرکزی و متاسفانه بخش از شونیسم حاکم و محکوم جهت مشروع جلوه دادن سرکوب خونین اونا این بحث ها رو مطرح میکنن. به نظر من مردم کردستان ایران جزو پاکترین، دلیرترین، شرافتمندترین و صادقترین مردمان ایرانن که در راستای دموکراتیزه کردن قدرت سیاسی در ایران و امروز با خواستار فدرالیسمن که ثروت و قدرت رو در ایران برای مسدود کردن بازتولید دیکتاتوری در اون جامعه خواستارن. اینم هیچ اشکالی نداره. امروز قدرتمندترین، ثروتمندترین کشورهای دنیا به صورت فدرالیسم داره اداره میشه. همین امریکایی که بنده و شما داریم درش بحث میکنیم. اجازه بدید برای اینکه نه، ببینید من دم خروس رو باور کنم یا قسم حضرت عباس رو. شما وقتی به من میگید ریشه قضیه در اونجاست که پیشوا قاضی محمد جمهوری کردستان، جمهوری مهاباد رو اعلام میکنه در که بطن یک کشور پادشاهی، شما منو به همه چیز، به همه صحبت هایی که میکنید مظنون میکنید. اجازه فرمایید که ما این گفتگو رو در یک شب دیگه در فرصت بیشتر حتما در خدمتتون ادامه خواهیم داد و حتما گفتگوی پرتب و تابی خواهد بود. از شما سپاسگزارم که در برنامه شرکت کردید، محبت فرمودید و در یه برنامه دیگه با فرصت بیشتر در خدمت شما و اگر سایر کردها هم باشن در خدمتشون خواهم بود. من بسیار سپاسگزارم. من آمادم در این بحث شرکت بکنم و بدون هیچ اما و اگری به سوال شما و دیگر شهروندان پاسخ بدم در مقام یک روزنامه نگار. ولی آنچه منو واداشته در این برنامه شرکت بکنم دروغ پردازی های آقای قانیفر بود که از پنجره جمهوری اسلامی ایران به قضیه کردها نگاه میکنه و در اول برنامه‌تون هم اولین برنامه که در این زنجیره برنامه با ایشون داشته ادعا کرد که CD های ایشون در سنندج به فروش رسیده. من فقط دو نمونه کوتاه اشاره میکنم. میدونم که وقت تنگ. اولا علیه این آقا شعارنویسی شده در شهرهای کردستان، من جمله که سایت خبررسانی مرکز سقز که از داخل شهرستان سقز داره
خبرهای اون سقز و دور و برش رو پوشش میده، این شعار نویسی علیه آقای قانعی‌فرد و پوشش خبری داده و قانعی‌فرد رفته از اونها شکایت کرده. و دوما برای رونمایی کتاب آقای جلال طالبانی در کتابخانه ملی ایران که مصادف بود با اعدام آقای این ماموستا کمانگر، فرزاد کمانگر، 18 نفر شرکت کردند، در حالی که بیش از 1.5 میلیون از کردها و جنبش‌های دانشجویی و کردهای مقیم تهران زندگی می‌کنند و این خودش نشانه یک حقیقت و یک واقعیتی که سپاسگزارم. وقت برنامه تمام شده. من به شما وقت بخیر میگم. بینندگان عزیز، هر جا که هستید لب‌هاتون پر لبخند، دل‌هاتون شاد و عشق در گرو ایران یک پارچه با حفظ تمامیت ارزیش داشته باشید. میتونید دنیا رو در این صورت به کام خودتون بگردید. گل سرخ خورشید باز اومد و شب شد گریزون. گل سرخ خورشید باز اومد و شب شد گریزون. کوها لاله زارن، لاله ها بیدارن، تو کوها دارن گل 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 آفتابو میکارن. تو کوها دارن گل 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 آفتابو میکارن. توی کوهستون دلش میداره تفنگ و گل و گندم داره میاره. توی سینش جان جان جان، توی سینش جان جان جان. یه جنگل ستاره داره جان جان، یه جنگل